آخرای فصل پاییز یه درخت پیر و تنها برگی روی شاخش مونده بود میونه برگا. یه شبی درخت به برگ گفت کاش بمونی در کنارم، آخه من میونه برگا فقط تنها تو رو دارم. وقتی برگ درختو میدید داره از غصه میمیره، با خدا راز و نیاز کرد اونو از درخت نگیره. با دلی خورد و شکسته گفت نزار از اون جداشم، ای خدا کاری بکن که تا بهار همینجا باشم. برگ تو خلوت شبونه از دلش با خدا میگفت، غافل از این که یه گوشه باد همه حرفاشو میشنفت. باد اومد با خنده ای گفت آخه این حرفا کدومه، با هجوم من رو شاخه عمر هر دوتون تمومه. یه دفعه باد خیلی خشمگین با یه قدرتی فراوون سیلی زد به برگ و شاخه تا بگیره از درخت جون. ولی برگ مثل یه کوهی به درخت چسبید و چسبید تا که باد رفت پیش بارونم قصه رو فهمید. بارون گفت با رعد و برقم میتوزونمش تا ریشه تا که آثاری نمونه دیگه از درخت و بیشه. ولی بارونم مثل باد توی این بازی شکست خورد، به جایی رسید که بارون آرزوش این بود که میمرد. برگ نیفتاد و نیفتاد آخه این خواست خدا بود، هر کی زندگیشو باخته دلش از خدا جدا بود.